سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر کجا که هستین خوب و خوش و سلامت باشید عزیزان. دوستان عزیز، امروز اومدیم شهر زیبای کرج براتون یه ویدیو تهیه کنیم که امیدوارم خوشتون بیاد عزیزان. یه پیاده روی خوب میخوایم توی این شهر کرج و خیابون طالقانی یا چهارراه طالقانی داشته باشیم. من میدونم که از این ویدیو خوشتون میاد. ممنون میشیم که ما رو حمایت کنید، لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم این ویدیوی زیبا رو با هم ببینیم.
عقبی صدا ببر. نه دختر نه بفرمایید مهره گرمه چسبن برو بریم مهندس گرم
Sen üstte kılsa çekelim. مالا یک